چه کارهایی که میکنن. تازه حالا شما از این فسق و فجور دارید. خب اگر ما که به شما کاری هم نداشتیم، پس چرا کارشکنی میکنید؟ فسق فجره بی دین ها، چرا کارشکنی میکنید؟ شما اگر خودتان خدمت امیرالمؤمنین علیه السلام نمی کنید، شما یک موقف ولایی، یک کار در راه نصرت حضرت زهرا سلام الله علیها انجام نمی دهید، چرا یک کسی دیگر اگر میخواد انجام بده در برابر او جبهه میگیرید؟ شما ملاعن، شما فسقه فجره، شما در برابر این همه بدعت ها، کفرهای خامنه ای نه تنها ساکت هستید، همیاری هم میکنید. میدانید که امروز مردم ایران از دین برگشته، علتش کیست؟ علتش خامنه ای و خمینیه، و علتش سکوت علمای شیعه است. خود خامنه ای در سخنرانی خود مکرر متذکر می شود که اگر این نظام سقوط بکند بزرگترین لطمه را روحانیت میخورد. کاملا این درسته، کاملا این درسته، چون روحانیت آمده گدای در خامنه ای شده.